یه کندانسور داریم، لوله دیسچارج اومده رفته داخل، تبدیل خورده به 1 اینچ. یک شیره یک طرفه سر راهش گذاشتن. خب شیره یک طرفه رو میذارن که مایع مبرد مایع نشه و بیاد بریزه سر کمپرسور. راه دیگه چیه؟ یه یو میزنن دیگه. شیره یک طرفه میتونین نذارید. توی اینجا هم شیره یک طرفه رو گذاشته هم یو رو. خب ایمنی رو برده بالا. از این طرف تو این یکی کندانسورا یه یو زده و شیری طرفه نذاشته. این یو تا بالای کندانسور باید بیادش. حالا تا اینجا گذاشتیم درسته یا نه؟ دوم، اینجا تبدیل خورده شده به 1 اینچ برای کندانسور. این چه مشکلی رو به وجود میاره؟ توی کندانسور 2 مدار هست، 8 فن. این 4 فن اول روشن میشن برای 1 مدار. خب وقتی که کار میکنن هوا رو هم از کویل میکشن، اما راحت ترین راه چیه؟ از این فن که خاموشه از اینجا بکشن. 2 مدار از همدیگه جدا نشدن. این هم یه باگ دیگه هستش.